آقای محمد زمانی قلعه از تجربه‌گران معروف و با تجربه عمیق و پر از جزئیات هستن که خودشون درباره تجربهشون میگن اشتباه بزرگ اینه که با شنیدن این فایل ها تصور کنید که کل تجربه‌ام رو شنیدید. من بیش از 500 سال اونجا بودم و هرچه بگویم و بشنوید ناقص است. مدت زیادی طول کشید تا بعد از اون اتفاق شگفت و زیبا که بیشک لطف بزرگ خداوند بود تونستم خودم رو با شرایط زندگی عادی تطبیق بدم. اوایل خیلی ساکت و کم حرف و گوشه‌گیر شده بودم و افسوس می‌خوردم از اینکه به بدنم برگشتم. خیلی دلخور و شاکی بودم. نمیتونستم با زندگی، با دوستان و حتی با خانوادم ارتباط برقرار کنم. خیلی از اوقات به صحن حرم امام رضا میرفتم، گوشه‌ای میشستم و فقط گریه میکردم. اما به مرور احساساتم تعدیل شد و با شرایط تطبیق پیدا کردم. ولی دیگه از نظر اعتقادی و معنوی خیلی با قبل متفاوت شده بودم. عاشق و واله و بهتره بگم دیوانه شده بودم. دنیا و زندگی رو طور دیگه‌ای می‌دیدم. اگر میشد و محدودیتی نداشتم به طبیعت پناه می‌بردم و هرگز به شهر بر نمی‌گشتم. ولی نهایتاً به سر کارم برگشتم و زندگی ادامه پیدا کرد. گاهی درباره تجربه‌ام با دیگران صحبت می‌کردم ولی خیلی زود پشیمون می‌شدم. یه روز با فرد عارف مسلکی آشنا شدم و به قدری براش از تجربه‌ام صحبت کردم که ساعت‌ها طول کشید و اون فقط گوش می‌داد. و عکس‌العمل‌های چهرش برام کافی بود و منو راضی می‌کرد. گذشت زمان رو در کنار ایشون متوجه نشده بودم و از فرط خستگی در منزلشون به خواب رفتم. موقع رفتن به من گفتن هر وقت مایل باشم میتونم براشون صحبت کنم و اشتیاق زیادی نشون دادن. ولی من بعد از اون روز هرگز به ملاقات ایشون نرفتم. چون به من توصیه کردن که درباره این اتفاق با دیگران صحبت نکن و من این موضوع رو نپسندیدم. چرا که از فرط نگفتن داشتم میترکیدم و نیاز داشتم دربارش صحبت کنم. ولی ناخودآگاه بعد از اون روز تا مدت خیلی طولانی لبها رو به هم دوختم. قسمتی از تجربه رو از زبان خودشون میشنویم و توضیح این که این فایل صوتی مربوط به یک جلسه‌ای هست که قبل از برنامه زندگی پس از زندگی ضبط شده و کیفیت خوبی نداره. و ظاهراً مربوط به یک جلسه هست که ایشون شرکت کرده بودن تا تجربهشون رو به اشتراک بگذارن و به قدری تجربهشون گسترده هست که چیزهای جدیدی هم خواهید شنید. و همینطور در آخر هم چند مورد دیگه از ادراکاتشون رو که کمتر شنیده شده و در پاسخ به سوالاتی که ازشون پرسیده بودن گفته بودن رو براتون میخونم. گذاشتن و شروع کردن کاراشون انجام بدن. تو اون لحظه من فوق‌العاده ناراحت بودم، درد میکشیدم، یه پشت سر گردن و ستون فقرات اینا آسیب دیده بودم. هر لحظه فکر کردم که دیگه الان میمیرم. بعد هزار جور ناراحتی و افکار پریشون اینا اومده بود تو سرم، نگرانی های خیلی زیادی، چندین مورد. مثلا ماشینم گفتم ماشین 0 کیلومتر کنار جاده الان میان تیکه میکنن میبرن. مادرم اگه بفهمه پست دق میکنه، پستم از دست میدم، خونه چطور میشه، فلان چطور میشه. هزار جور از این افکار تو سرم بود. همینطور که رو تخت خوابیده بودم، اینا که دور برم بودن، دکتر و پرستار و اینا که به اصطلاح کمک میکردن، یه خانم جوانی بود تقریبا من میگم 27 سالم بود، اون مثلا فرسون 20 سالش. از اینا که تازه پرستار شده بود و جلسه اولش بود، این بار اومده بود، هنوز کاری بلد نبود، دوره دیده بود اما کار بلد نبود، اومده بود اونجا که به اصطلاح حالا تازه تجربه پیدا کنه. من تو اون اوج ناراحتی و دردایی که داشتم وقتی چشم میافتاد به این، چون تو اون سن دنبال خب بالاخره به اقتضای سنم دختر و فلان این چیزا بودم، هی گفتم که یه لحظه دیگه من حالم خوب بشه اینا باید برم یه جوری باش دوست بشم. اما این خیلی گذرا بود. بلافاصله تا دور اون دردا من تحت تاثیر قرار میداد، این فکر میرفت کنار. بعد توی یه لحظه یه دفعه دیدم که یه اتفاق افتاد. بعدش که این اتفاق افتاد اون گلوله ذهنی که
داشتن راجبش صحبت کردن. آقا مهدیه گفتن که یه توده ذهنی بود. من تمام اون افکار و اون پریشونی و اون ناراحتی و اون دغدغه‌های فکری که داشتم اینا تشکیل دهنده اون توده ذهنی من بود و اون توده ذهنی یه دفعه انگار پکید نابود شد به خاطر اون اتفاقی که من برام افتاد. به منبعی وصل شدم من و دردشم کشیدم و اینطوری بود که من از توی تونلی به زور رد شدم. یه تونلی بود مثل قیف بود، این طرفش بزرگ بود به اندازه که مثلا یه جای خیلی بزرگ و منو مثل این که پمپ میکردن یا به زور خواستن فشار بدن تو اینجا. از این طرف فشارم میدادن، از اون طرف منو مکش میکردن بیان بیرون و اون طرفش به اندازه فرض کنه یه سوراخ سوزن و اینا. من تو اینجا رد شدم. خیلی هم طولانی بود ولی تاریک بود، فوق‌العاده تاریک بود. تا این تاریکی یه سیاهی مطلوب و خیلی قشنگ و دوست داشتنی بود و من هرچی که تو این پیش میرفتم انگار که دارم یه چیزایی به دست میارم، انگار به یه چیزای خیلی قشنگی دارم میرسم. هیچ گونه ترس و نگرانی این چیزا تو این سیاهی ها، این که حالا من اینجا سیاه بترسم و تاریکه، اینطوری نبود. انگار من اینو خیلی قشنگ میدیدم چون داشتم به طرفی اون نقطه میرفتم که اون نقطه یه نور بود و اون نور فوق‌العاده توش عشق وجود داشت و خیلی احساس کردم که منو دوست داره که من دارم به طرف اونجا میرم و فقط تنها چیز ناراحت کننده ای حالا غیر از اون چیزاش که عرض کنم خدمتتون تو این مسیر برای من پیش اومد این بود که من از تو این تونل رد شدم و اونجا افتادم اون طرف تو اون روشنایی. وقتی من به اون نور وصل شدم یه دفعه تمام این باورهای من دور ریخته شد و این که ایشون میفرمان که ما یه نوری هست در پس وجودی ما که ما به اون نور اگه بتونیم دست پیدا کنیم. من اونجا به خاطر این اتفاق برام افتاد. حالا ما بهمون توصیه میکنن که تو زنده بودنمون این اتفاق بیفته ولی من اونجا تو جسم خودم اومده بودم بیرون. یعنی من دکتری که اونجا بود کارایی که قرار بود انجام بده انجام دادم و تو اون پرونده بالینی من نوشتن آزمایش فلان انجام شد و شد داده شد و همه کار را اینا رو توضیح داده بودن و مریض احیا نشد. نوشت مرگ قطعی، امضا کرد، مهر کرد. بعد منو از رو اون تخت اصطلاح اتاق عمل بلند کردن گذاشتن روی این برانکات متحرکا که قرقره داره زیرش به ملافم کشیدن روشو. حالا من اینا رو با آگاهی کامل بدون کم و کاست همه اینا رو تسلط داشتم و همه رو درک میکردم. بعدم از اینجا من رو برداشتن بردن تو ریکاوری پشت اتاق عمل، اون محلی که میرن جنازه رو میذارن که حالا بعد از اونجا هر جایی که قراره ببرم ولی موقتا بردن اونجا. به مدت نیم ساعت من اینطور که دکتر تشخیص داد از تو جسم خودم اومدم بیرون. اولین چیزی که اتفاق افتاد همین بود که خیلی سریع من از اون تونل و اون رد شدم و به اون نور رسیدم و بعد دوباره دیدم همینجا هستم. حالا اینجا که هستم با آزادی و با آگاهی و فوق‌العاده قشنگ، یعنی اون نگرانی ها تمام برطرف شده بود. من انگار که یه درکی از یه جایی بوده که مال خود من بوده و من یه مدت از این دور شدم به خاطر اینکه من اومدم اینجا و این مدت اینجا بودم. این اطلاعاتی من وقت افتاده، من از این اطلاعات فاصله گرفتم. حالا که دوباره برگشتم سر جام اونا دوباره برگشته به من و اونا آگاهی‌های خیلی قشنگ و خیلی زیادی بود. انگار که چندین کامپیوتر یا مثلا دانشمند اینا اطلاعاتشون جمع شده باشه و اینا را بلافاصله تخلیه کرده باشن تو وجود من و اونا همش مال خود من بود. تا حالا بهش دست پیدا کرده بودم. انگار که مثلا توی پیله من بودم فکر می‌کردم دنیا همینه. این پیله اگه من این نباشه میمیرم. حالا که اومده بودم بیرون پر در آورده بودم پرواز میکردم همه جا میرفتم آزاد شده بودم هر جای دلم میخواست میرفتم. ولی قبلش چون اطلاع نداشتم که اونجا چقدر عالیه دلم خوش کرده بودم به داخل اون پیله و تمام علاقه فکرها و ذهن من
رو اون متمرکز شده بود. بعد حالا اولین چیزی که اتفاق افتاد، چون لحظه قبلش من توجهم روی این خانومی بود که بالا سر من بود و گفتم گاهی گداری من به این توجه میکردم، فکر کنم همینطور باشن. یعنی آخرین موضوعی که باش درگیرن اول میرن سراغ اون موضوع. حالا که من اومده بودم آزاد شده بودم، اولین چیزی که به اصطلاح حالا به زبان خودمون میگم، چون اونجا یه بودی دیگه من نمیتونم مثل اونجا صحبت کنم، من مجبورم به همینایی که بلدم زبان خودمون تعریف کنم. بعد اونجا من نگاه کردم دیدم که من لازم نیست رو برگردونم این طرف رو نگاه کنم اونو برای ببینم. من همه جهتی شدم. من دیگه چشم و دست و این اعضای بدنم کارایشون از دست داده بودم. اینا رو چون عادت کرده بودم این وری نگاه کنم اینطوری نگاه میکردم. اما دیدم که من حالا دیگه مثل یه لحظه قبل نیستم. یه دفعه همه چیز دنیا انگار برای من دیگه ارگون شده. یه شکلی دیگه ای دارم دنیا رو میبینم. مثلا شما رو دارم میبینم از رو میبینم. فکر میکنم بهترین صورتی که دارم میبینم این همینه. ولی اون موقع من هر چیزی که نگاه میکردم از تمام جهاتش میدیدم. یعنی من همین موضوعی که تو نظرم بوده این خانوما از تمام دور و برش دیدم دارم میبینم. من تعجب کردم چرا من این طوری دارم اینو میبینم. من تو تمام نقاط این محل وجود داشتم. نمیخواست که از اینجا برم اونجا تا اونجا یه چیزی بردارم بیام. من هم اینجا بودم هم اونجا بودم. بعد این برام یه مقداری تغییر بود که این چه جوری شده، چرا من اینطوری شدم، چرا من همه جای این به اصطلاح جهان هستی من وجود دارم. دیگه بعد زمان و مکان و دیر بشه زود بشه، حالا عجله بکنم حالا دیرم بشه، حالا تاریک روشن بعد خوب نمیدونم اینا هیچ کدوم نبود. همه چیا خیلی عالی و قشنگ میدیدم و ولی یواش یواش هی من داشتم خودم رو با اون شرایطی که به وجود اومده بود تطبیق میدادم. بعد دیدم که علاوه بر این که من این خانوم از دور تا دورش میبینم میفهمم چی تو فکرش میگذره و قشنگ این فکرشا مثل این که باز کرده باشن توی صفحه خیلی بزرگی اجزای فکر سلولایی که تو این وجود این بود اینا رو قشنگ بر من شکفته شده بود و خیلی آگاهانه افکار اینو داشتم بررسی میکردم. بعد دیدم یه ناهنجاری بدی یه شکلی مثلا آزاردهنده‌ای تو کلش هست و داره راجبه من اینطوری فکر میکنه که حالا به زبان خودمون مثلا واینن این جوونی به این خوشتی بیا با این مثلا تیپ و قیافه و اینا با این سنی کمش و دور از شهر و دیارش این مرد. گفتم این چرا؟ خب به خاطر اون فکرهای خودم دیگه اون قضاوت و اینا هم میگن این ترکا و رشتی و اینا مقداری به اصطلاح اشکال دارند و این هم خب این دختر شمالی ها بود لوف قرمزا و مثلا یک کمی هم توپولی بود این هم رشتی شمالی ها نمیفهمد. من حالم خیلی عالیه، چرا تو فکر میکنی که من الان مردم و حالم بده و اینقدر ناراحتی دپرسی؟ بعد هر چه باش صحبت کردم گفتم ببین عزیزم من هیچی نیست، ناراحت نیستم. دیدم اصلا توجهی به من نداره، اصلا انگار که من با این نیستم، داره به اونجا نگاه میکنه. مثلا من که اون جسمم رو تخت بود این نگاهش به طرف اونجا بود، ولی اون برای من دیگه شده بود یه چیز غریبه. درست هنوز به اون باور نرسیده بودم که من خودی اینم. حالا اومدم اینجا دیدم گفتم چرا این انقدر به من شبیه، انگار من اینو میشناسم. ولی صورت دیدم وقتی که مثلا یه تصویر نشون میدن بعد که مرده انگار میفته از عضلاتش اینجوری شده بود، اما من نمیتونستم قبول کنم که این خودی منم. اینم همینطوره میگفتم چرا این به من گوش نمیکنه دارم باش صحبت کنم، به اونجا چرا نگاه میکنه. بعد اومدم جلو یه جوری مثل این که بالا باشم، بالاتر از اینا باشم. اومدم پایین که اینا هرچی میخوام تعریف کنم چند بار تا حالا نوشتم، بعد میگم نه این اون نیست که اتفاق افتاد، ولی نمیدونم به چه شکلی بود که من اینو نمیتونم بیان کنم. حالا فرض میکنیم که مثلا من مثل خودمون که میریم جلو اومدم طرف این و بهش گفتم با تو هم دارم صحبت میکنم چرا تو اینقدر ناراحتی؟
اصلا من اینطوری نیستم، حالم خیلی خوبه. دیدم یه قطره اشک تو لحظه‌ای که من دستم آوردم جلو بزنم به شونش بگم که تکونش بدم، میگم با تو هم دارم گوش به من بده، دیدم دستم تو بدنش رد شد، این کتفش اینطوری دستم اینجوری شد. چرا اینطوری شد؟ نکنه جدا من مردم؟ گفتم پس دیگه من حتما مردم. یه موضوع دیگه هم بود که حالا تو ذهنم بود، اونم عین همین اتفاق افتاد که اون من اولای اصطلاح جوانیم رفته بودم خارج اینجا تحصیل کنم، از طرف دولت فرستاده بودن با یه دختری یه سال زندگی کرده بودم و با هم قول داده بودیم با هم ازدواج کنیم و دائم تو فکرم بود که بعدا یه روزی یه فرصت پیش میاد و بالاخره من برمیگردم اونجا و با این ازدواج کنم. یه دفعه اینو بفکرم که پس اونم از دستم رفت دیگه، اونم نمیشه. تا دیدم که تا این فکر کردم دیدم حالا مثلا من فرض کن 3 قسمت شده باشم، در آن واحد یه جا بودم، هم تو بیمارستان بودم بالا سر جنازه و اون چیزام، هم اونجا پیش مادرم بودم، هم اونجا پهلوی اون بودم. خونشون یه جایی بود نزدیکی قبرستون بود، میگن 30 متری، خیلی قشنگ بود و سنگی ها و عالی. بودیم در رد میشدیم، بعد میبودیم میرسیدیم میرفت خونشون. وقتی که من اونجا بودم دیدم این داره رد میشه و میخواد بره طرف خونشون. وقت تو اون لحظه من تمام افکاری اینا میتونستم بفهمم که راجع به چه موضوعی فکر میکنه. بعد چون به این باور رسیده بودم که من دیگه با این نمیتونم تماس بگیرم، اونجا دیگه هیچ عکس العملی نشون ندادم، سعی نکردم که چیزی به این بگم، فقط نگاه میکردم. اما رفته بودم تو بحر افکارش، دیدم که این شب گذشته تو این چیزای ذهنیشا با یه نفری بوده اونطوری که من فکر میکنم تو ذهنم نیست اصلا، اینا جدا شده رفته دنبال کارش که من بعدم بیام و این ازدواج کنم و تمام این افکاری اینا من میتونستم درک کنم. بعد این بود که اینا فوری خیلی راحت گذاشتم کنارا، برگشتم اومدم دوباره حالا تو اون محیطی بیمارستان اینا بودم. خیلی چیزایی دیگه هم که تعلقات فکری من بود اونا رو من رفتم سراغشون. مثلا فلان شخص رو من خیلی دوستش می‌داشتم، تو زندگیم با هم دوست بودیم، یه سری هم به اون زدم و وقتی رفتم سراغ اون و دیدم که اون فکراش چیه، راجع به چه موضوعی فکر کنه، چون که هر لحظه آدم یه فکر میکنه، یه لحظه بعد یه فکر دیگه میکنه. من توی یه چند لحظه که در کنار این بودم کلی با روحیات این میفهمیدم که این چی بوده، من چی فکر میکردم، این چی هستش، برمیگشتم دوباره. حالا اونجا با همه این درگیری‌های فکری که داشتم دیدم از اولی که این اتفاق افتاد تا حالا یه وجودی مقدسی، یه چیزی خیلی دوست داشتنی، یه کسی که خیلی والاست برای من، این در کنار من وجود داره. اما من چون درگیر این توده ذهنی خودم بودم اصلا اونا احساس نمی کردم. حالا که از اونا یک کمی فارغ شدم یه دفعه رفتم به اصطلاح تمرکزم رفت به طرفی. دیدم یه وجود مقدسی که فوق‌العاده زیبا و به شکلی شگفت‌انگیزی، من اینو دوستش دارم و اونم منو دوست داره و تشکیل شده از رنگ و نور و موج و فرکانس و من چون به صورت انسان بودم و یه هیکلی داشتم و سر و گردن و تن و اینجوری، الان اونجا هم انتظار دارم که موضوعاتو به شکلی یه آدم ببینم. اینه که اونا میام تبدیلش میکنم به یه چیزی که یه هیکلی داشته باشه و یه سر داشته باشه و انگار که یه شنل مانندم روش انداخته باشه و این صورتشو من دارم میبینم، ولی در حقیقت این به این صورت نبود. یعنی من اونو به این صورت برای خودم میخواستم پردازش کنم که بتونم باش ارتباط برقرار کنم، منتها این فوق‌العاده قشنگ بود. یعنی اینقدر گسترده و زیبا و شگفت انگیز بود که من اگه بتونم به اندازه یه تصویر، یه عکس 6:4 از اون چیزایی که اونجا میدیدم بشه یه روز، یعنی علم یا یه دانشی پیش بیاد که بتونه یه 6:4 از اونجا رو ورداره بیاره اینجا و بذاریم مثلا به یه دیواری
و بگیم این انسان هایی که تو کره زمین هستن بیان از کنار این به صف رد بشن برن و اینا یه نگاه بهش بندازن. غیر ممکنه کسی از کنار این رد بشه و اونجا سکته نکنه یا قبض روح نشه. یعنی اصلا ما جسممون طاقت اینه نداره که اون همه زیبایی را بیاد توی لحظه ببینه، چون اون تصویرها ما سطحش فقط میبینیم، ولی اونجا من درونش میدیدم، پشتش میدیدم، معنی های متفاوت داشت. هر نقطه با من به هزاران زبان گفتگو میکرد. مثلا من الکترونا رو میدیدم، حرکتشون رو میدیدم، فرکانس ها رو میدیدم. من چیزی اونجا نبود که از چشم من مخفی بشه و اطلاعات کاملا لحظه‌ای. یعنی اونجا مثل اینکه ما اینجا هوا هست تنفس میکنیم، اونجا اطلاعات دائم به من تزریق میشد، انگار که یه هارد مثلا میلیاردها ترابایتی ها وصل کرده باشن به کامپیوتر وجود من و این اطلاعات مرتب هی تخلیه میشد داخل من. قلب شد به این شخصیتی که اینقدر ارزش داره به درگاه الهی یا در کائنات و اینقدر زیبایی داره که فوق‌العاده اصلا نمیشه تعریف کرد چقدر زیباست، چقدر منو دوست داره و بین ما چه عشق سرشاری وجود داره. توجهم که به طرف این جلب شد، دیدم تمام اونا چیزایی به در نخور بود، اون افکار، اون خاطرات، اون چیزایی که حالا همه میرن من جمع کردم تو انباری گذاشتم و به جونم بسته بود، همه رو میریزن تو آشغالا. و بعد جسم منم که اینقدر براش ارزش قائل بودم و میگفتم یه وقت حالا آسیبی نرسه بهش، عین ناخونم که گرفته باشم انداخته باشم دیگه اینم به هیچ درد نمیخوره و همه دور ریختنیه و اون چیزی که به درد میخوره و موندگاره و من هیچ وقت نمیمیرم و چقدر من غافل بودم، میگفتم حالا میمیرم منو میکنن اون زیرا، بعد نمیدونم اونجا تاریک و فلان و هزار بلا سرم میارند و اینا. اصلا اینطوری نیست. اینا من تو روح هم زندگی میکنم، روح من جاودانه است، من هیچ وقت نمیمیرم، من تا ابد هستم، از ازلم بودم، همه اونا رو داشتم میدیدم. منتها یه دفعه این باز برای اینکه خلاصه کنم، ایشون به من یه جوری صحبت میکردیم با هم دیگه، ولی صحبتمون کلام نبود که یعنی اطلاعات فوق‌العاده کامل بود. وقتی که من یه چیزی رو میدیدم یا مثلا بین من و ایشون ارتباط برقرار میشد، انگار که دو تا ذهن ما، دو تا فرض کنین به اندازه تمام این هستی باشه و اینا یه دفعه اومده به هم دیگه وصل شده و با هم توی یه لحظه شدیم یکی. یعنی هرچی که تو فکر من بود با اون بود، با هم اشتراکاتی پیدا کرد که دیگه لازم نبود من بپرسم. این وقتی جواب میداد دیگه من پشتش لازم نبود یه چیز دیگه بگم، کامل جواب میمد به من میرسید. باز اون یه چیزی میپرسید من همینطور جواب میدادم. یعنی موضوعی که وجود داشت انگار همه در حد کمال بود، خیلی عالی بود. فقط یه منظری که روبروی من بود، این اگه تمام این دانشمندای دنیا رو جمع میکردیم میخواستیم تو این یه نقطه پیدا کنیم که این نقطه رو بذاریم اونور یه ذره این قشنگتر بشه، هم چیزی امکان نداشت. یعنی در حدی که عالی تر از این وجود ندارد. من اینطوری میدیدم موضوع رو. بعد این به من گفت که مثل این که حالا ما به یکی میگم بیا یه چیزی نشونت بدم، گفت بیا یه چیزی نشونت بدم. باز این اینطوری نیست، ولی اینجوری من مجبورم تعریف. من به یه جهتی توجهم جلب شد، دیدم که انگار من یه قسمتی از وجودم باز مثل اون دفعه جدا شده، رفت به طرفی یه خانم جوانی بود اونجا، این مادر من بود. من رفتم رسیدم به اون، انگار با اون یکی شدیم. بعد شروع کردم به رشد کردن و به اصطلاح به دنیا اومدم و بعد یه سالم شد، 2 سالم شد، تمام زندگی ما 27 سالی که من زندگی کرده بودم تو این دنیا را دوباره اونجا زندگی کردم. ولی اینجا داشتم تو اون حالتی که بودم انگار که من نظاره‌گر باشم، همینجا بودم همونجا، ولی اونجا با تمام وجود زندگی کردم این 27 ساله. نه اینکه حالا من اینجا 27 ساله خیلی هاشو نمیدونستم، بودم تو پوزی ها رو در رفته بودم، بعد نمیدونستم چی شد. اونجا بعدش هم من میدیدم چه اتفاق افتاد. یا مثلا به یکی تهمت زده بودم، بعد گفته بودم بهش، بعد میدیدم این چه امواجی رد و بدل میشه، چقدر تو تمامی هستی دگرگونی ایجاد میشه به خاطر این
عمل کوچیک که من انجام دادم، یه لبخندی که من زدم، یه اخمی که کردم، یه قضاوتی که کردم. من مثلا میگفتم که جان مهدی یه نفر رو میرسیم میگم که من این همه برای این کار کردم، اما اینقدر احترام گذاشتم، اینقدر زحمت کشیدم، حالا اون رفت محل ازش اصلا من کوچیک کرد. اینا رو من به یه حدی رسیدم که دیدم اصلا ربطی به من ندارد. اون هر جوری دلش میخواد میتونه عمل کنه، اون آزاده، اون اشرف مخلوقاته، اون یه تافه جدا بافته است، اون یه استثناء تو این خلقت. اصلا من یه چیزی منحصر به فرده هستم، من تو همه این کائنات یه چیزی هستم که با همه فرق میکنم و خیلی مهمم. من باید خودم رو نگاه کنم، کاری به اونا نداشته باشم. من یه لبخند که صبح میام از خونه بیرون هیچ کاری نمیتونم برای کسی انجام بدم. فرض کنین که من نه خوبی میتونم بکنم، نه پول دارم، نه دستم میرسه، همین که من یه لبخند میزنم و این لبخندی من ساده میشه، انگار که از تمام جهات این لبخند میره به هر جایی میخوره، روش اثر میذاره، به گیاه، به حیوان، به تمام این هستی. و این لبخند هیچ وقت تمام نمیشه، این تا ابد ادامه پیدا میکنه و به هر جایی که اثر مثبت میذاره اون اثرات مثبت همه برمیگرده به طرف من. در عکس وقتی که من میام بیرون صبح اخ کردم میگم این کی بود سر راه من پیدا شد، این قیافش دور من تا عصر روزم خراب شد، چرا من اینو دیدمش، عجب شانسی دارم من دوباره اینو دیدم. همینطور اینا رو دارم ناهنجاری صادر میکنم، اینا میره دوباره برمیگرده به طرف خودم. یعنی من تو این دنیا یه پیشواکم، من هر کاری که دارم انجام میدم در حق خودم دارم میکنم، من هیچ کاری برای کسی نمیکنم، من همه رو دارم برای خودم میکنم، یا چیزی خوب برای خودم جمع میکنم یا چیزی بد و اینا همه برمیگرده. هیچ توقعی من از کسی نباید داشته باشم، هیچ قضاوتی راجع به هیچ موضوعی نباید بکنم. من چی کارم آخه داخل آدم؟ من میگه قاضیم، من مسئولی جاییم، من اگه راست میگم دوربینو بچرخونم به طرف خودم، دوربینی که گرفتم تمام دنیا رو کنترل میکنم و هی خوب و بد میکنم و هی بین اون انگ میچسبونم و هی انگار یه قبض جریمه پلیس میده دست مامورش یه قبضه اینقدری به من دادن تا از خونه میام بیرون یکی یه دونه به پیشونی همه میچسبونم و به همه نمره میدم، این بده، این خوبه، این فلانه، این بیساره. وقت من اونجا به این آگاهی رسیده بودم که چقدر این آب من آسیب رسونده. یکی این که چرا من اینقدر تو زندگیم تو این 27 سالم وقتمو هدر میدادم، چرا من میرفتم ساعت ها میشستم یه جایی هم تو نگاه میکردم، میشستم ورق بازی میکردم، میرفتم اینا خیلی دوری گران بهایی بود در اختیار من قرار گرفته بود. این وقتی که در اختیار من گذاشتن این خیلی با ارزشه. من لحظه به لحظه اینو باید چیز جمع کنم با خودم ببرم، اینجا الان به دردم میخورد، چیز جمع کنم بیارم، چیزایی که اونجا به دردم میخورد چیزایی بود که یاد گرفته بودم و خدمتایی بود که کرده بودم. هرچی من خدمت کرده بودم در حق هر چیزی تو این هستی، حالا اگه این خدمت که کردم ممکنه 100 سال دیگه نتیجه بده، ممکنه همه الان نتیجه بده، ولی بالاخره یه کاری من انجام دادم. اگه هیچ کاری نکردم لبخند زدم، خوب فکر کردم، فکر قشنگ کردم، به به زندگی زیبایی چقدر قشنگه، همه چی عالیه، همه رو دوست دارم، همه رو میبخشم، همه خوبن، اصلا این فلان موضوع حالا زد تو گوشی من ولش کن با گذشته این خدا باشم، بخشنده، رحیم، مهربان اینا، چون که من پاره تن خدا هستم. اون وقت که من خلق کردن نفختم روی اتفاق افتاده، یه آدم به سرشتند و به پیمانه دادم، من یه سر از وجود خدا در من هست، من خیلی فرق میکنم. حالا این ها اطلاع ندارم، اشکالی هم نداره. این که یه بچه کلاس اولی فرض کنین معلمش میاد گوشش میگیره بودم شد دیگه از این کارا نکن، من وقتی که میرم اونجا یه همچه حالتی دارم، منو به سیخ و سلابانی میکشن، بچلونند و نمیدونم زجرم بدن و چیکار کنن. من اومدم یه امتحانی دادم، این امتحان رد شدم، دوباره میرم امتحان میدم، بگیرم ناپلونی قبول شدم، دعوام گرفتم، همونم دمم گرم، خیلی عالیه. اینقدر به خودم گیر ندم، من فقط سعی کنم خوب آدمی باشم. تمام این زندگی منو که نشون دادن، نه قاضی بود، نه کسی میز گذاشته بود، نه اومده بودن نشسته بودن، خودم من قضاوت میکردم، من خودم مسئولی تمام این موضوع بودم، خودم ذره این زندگی ما 27 سالم به اندازه 200 سال بگم طول کشید، بیشتر طول کشید.
ولی با تمام بازتاباش، با تمام جزئیاتش من زندگی خودم مو به مو اینا رو بررسی میکردم و به خودم نمره میدادم. مو رو از ماست میکشتم، نمیذاشتم کوچکترین مثلا ارتباقی به من بشه یا اتفاقی در حقم بشه. خودم اونجا مسئول همه کارهای خودم شده بودم و دست آخر فهمیدم که من چقدر ضرر کردم. این فرصتی که در اختیار من گذاشته شده چرا ازش استفاده نکردم؟ من اگه میرفتم چیز یاد میگرفتم، هر چی یاد بگیرم ممکنه اون یه روزی به دردم بخوره برای اینکه بتونم ازش استفاده کنم، به یکی خدمتی بکنم. حالا ممکنه هر پیش نیاد، ولی من وظیفه نیست که برم یه چیزی یاد بگیرم، حالا هر چی که شد، هر چی سر راهم قرار گرفت، حق انتخابم دارم، اما دنبال این باشم که خدمت کنم، چیز یاد بگیرم. اگه من اینطوری باشم و وقتی رفتم اونجا کارم خیلی درسته. آدمایی مثل من و شما، اینایی که حالا به اصطلاح دینی نمیخوام وارد بشیم، اینایی که گناهان کبیره انجام ندادن، از جمله خودکشی کردن و کشتن یکی، این از همه اینا بدتره. یعنی من چون ذهنیاتم این بود که قبل از اینکه این اتفاق برام بیفته همش تو فکر مواد و تو این ناهنجاری ها این چیزا، این باعث شد فلانی که این کارا به سر من آورد، اینا من باید برم یه بلای سرش بیارم. من اگه پیر مردم بشم، اینا میرم گیرش میارم هولش میدم فوقش، مثلا توی چای نابودش کنم. فقط تو فکر این بودم که یا خودم رو بکشم که خلاص بشم از اون وضعی که داشتم، یا اونایی که در حقم بدی کرده بودن اینا را برم نابودشون کنم. این بود که این راهنمایی من که گفتم در کنارم بود و به اصطلاح منو آگاه میکرد که چی کار باید بکنیم و کجا بریم و اینا. اولش فکر کردم ایشون امام زمانه، بعد هیچ خودم گفتم نه این خیلی باید مقامش بالاتر باشه، این حضرت علی. خب این باورهای دینیم اومده بود سراغم. بعد گفتم نه این اصلا خودی پیغمبره. ولی بعد از اون که راجع به این موضوع فکر میکنم میبینم نه، این یه وجودی مقدسی پاکی دوست داشتنی خیلی عالیه که برای هر کدوم از ما که بریم این مشیت الهیه، این برنامه ریزیه خیلی دقیق که این بیاد برای هر کدوم ما راهنمایی میکنه که حالا چطوری بشه به کجا بره. وقت حالا من اونجا که بودم انگار که تازه من رفته بودم خونه خودمون. مثلا شما رفتین سالهای جاهای این شهر اون شهر زندگی میکنید، وقتی دور برمیگردین اصفهان میرید تو خونه دور، میگه چقدر دور افتاده بودی، اینجا بود خونه شما، کجا بود، رفت چابهار نمیدونم فلان بسا، اینجا اینطور محبت هست، اینجا همه چی هست، اینجا میشنسی همه چیزشو. حالا من اونجا که اومده بودم اونجا تازه میدیدم اینجا همه چی برای من آشناست، من مال اینجا، اصلا اینجا خونه و زندگی همه چیزی من اینجاست. من کجا رفته بودم گیر افتاده بودم، اینجا عجب جای بدی بود تو این دنیا و جسم و میکروب و دروغ و بددلی و بدگمانی و احساساتی بد و خوب شده اینجا نجات پیدا کردم. بعد تا آخر این زندگی ما که دیدم و همه رو بررسی کردم، میخوام بگم که من چه چیزایی دیدم خیلی طول میکشه تا حالا راجبش خیلی نوشتم و بعد دوباره پشیمون شدم، دوباره از اول شروع کردم. شاید من بگم 500 صفحه تا حالا راجب این نوشتم، هیچ ضبط کردم، هیچ دوباره به اصطلاح تغییر دادم، ولی به دلم نمیشینه که این اون نبود، اون انگار یه شکل دیگه بود، اینطوری نیست، من نتونستم درست تعریف کنم. دست آخرش راهنما و اینجا که ما راهنما میگیریم، اینم یه هم چیزی بود من خیلی دوستش داشتم. بهم گفت که تو موقعش نشده که بیای اینجا، الان باید برگردی. گفتم یعنی چی؟ یعنی تو قبل از موعد اومده یه اتفاق افتاده که الان زمانش نرسیده، تو باید برگردی بری اونجا و زمانش که شد بیای. گفتم من به هیچ وجهی میخوام برم. بگه من احمقم دوره برگردم برم اونجا تو اون جسم و تو اون وضع نمیخوام برم. گفت بگه نری خیلی ضرر میکنی. حالا من اینجوری میگم، این خودم میگم، ولی اون به یه شکلی به من حالی کرد که بگه نری خیلی به ضرر خودت. گفتم چرا؟ بیا بقیه‌شو ببین. از اونجا به بعد تا اون لحظه ای که من باید واقعا بمیرم و دوباره رفتم دیدم، یعنی دوباره زندگی کردم و دیدم که یه چیزایی وجود داره که اونا خیلی به نفع منه. مثلا مثل این که من میرم دانشگاه ثبت نام میکنم، بعد واحد انتخاب میکنم، بعد میرم واحد رو میگذرونم، بعد حالا
کم و زیاد به هر صورت یه نمره میگیرم، مثلا دکتر میشم. مدرکم هم میخوام بدم ولی بگم که میخوام چی کار، من همه چی یاد گرفتم دیگه، مدرک دکتری میخوام چی کار، من فهمیدم چی کار بکنم و چی بخورم. من خیلی ضرر میکنم اگه نرم اونو به دست بیارم، باید برگردم. اون وقت اونجا به یه باوری رسیدم که با تمام انگار سلولای وجودم گفتم باشید. من که یه لحظه قبل به هیچ عنوان حاضر نبودم بیام، اونجا با تمام وجود گفتم باشید، من قبول دارم، برمیگردم. دیدم خیلی چیزا من به دست میارم اگه بیام اینجا. وقتی که پذیرفتم یه دفعه دیدم با یه سرعتی مثل سرعتی نور من برگشتم طرف جسمم. اونجا تو اتاقی که منو گذاشته بودن توی گاوری رفتم تو جسمم. تا رفتم تو اونجا این درد اینا هم دوباره شروع شد. خود گردن چیزام در یه نفر اومده بود اونجا داشت نظافت میکرد، مثلا ته میکشید، تقریبا کامل مردی بود. تا صدا من در اومد یه دفعه دوی دفتر باز کرد گفت آقای دکتر این نمردست، اینا اشتباه بردن اینجا. دکتر اومد گفت غیر ممکنه. اون اومد دیگه همه میخواستن بیان ببینن این چه شکلیه، این چه جوریه. بعضیا در میرفتن، بعضیا میمدن نگاه میکردن. دوباره منو برگردوندن تو اتاق عمل، دوباره رو تخت و کاری که باید انجام دادن و دیگه من برگشتم. مثلا امید اینایی که میخوان بمیرن ناراحتن میبینن دیگه. دکتر گفت چند روز دیگه میمیری، یه ساعت دیگه میمیری. خیلی اینا رو سرشو میگیرم براش صحبت میکنم. شده چند تا تارو تو دل من یارو مرده ولی آروم بوده، آرامش داشته، دیگه نمیترسیده. از مرگی خودی نباید بترسی، برنامه ریزی شده اینا، اصلا تو کاری به این کار نداشته باش، مسئول داره اینا. در قشنگ توسط یه کسی هر چیزی سر جای خودشه، تو دخالت نکن، تو باید کار خودت انجام بده که ما قضاوت نکنیم، سعی کنیم کار نیک انجام بدیم. بعدم هر چیز دستمون برمیاد. ببینید مثلا یه مهندسی میاد یه ربات درست میکنه که این ربات برید اون یه چای برش بریزید، برید کفششو بذارید اونجا، برید در یخچال باز کنید یه میوه برش بیارید، یه کارای اینطوری بکنه، تلویزیون برش روشن کنه. دیگه توقع نداره که این بره چکشو وصول کنه، بچشن تربیت کنه، نمیدونم فلان کارو انجام بده. خدایی که منو خلق کرده به تمام ذرات وجود من آگاهی داره، از من توقعی نداره که من مثلا بشم قدیس یا فلان کار مهم انجام بدم. من در حد خودم از انتظار داره. وقتی هم رفتم اونجا همین فقط یه ذره من سعی کنم خودم بشم، همین سعی کنم و نه اینکه حالا حتما برم فلان کس بشم و فلان تقدس رو به دست بیارم. من همین قدر که تو ذهنم فکرم این باشه، انگیزم این باشه که خوب باشم، همین کافی. من بهشت جهنم و اینا چون نمیتونن برامون تعریف کنن، بگن خیلی بالاتر از این حرف هست. این که میگن مثلا یه باقیه و توش نهرهای شربت و زمرد و بریان و حوری اینا یه چیز آشغاله. یا میگن تو جهنم میدازن تو آتیش میسوزوننده. بگن طوری بود، دمشون گرم، خیلی عالی بود. یه چیزی نیست، خیلی بالاتر از این حرف هست. هم اون بهشتش خیلی عالی تره، هم اون جهنمش خیلی بدتره. فرض کنید شما یه دشتی وسیعی باشه، سر تا سر اینجا هزاران نفر موسیقیدان با بهترین سازهایی که در دنیا وجود داره بیان بیشینن اینا تمرین کنن، یه آهنگی ها ماها بزنن تا با هم آهنگ بشن و حالا یه روزی اجرای اصلیه. الان گفتن دیگه آماده شدن، رهبر ارکستر اومده، هزارون دختره مثلا حوری یا پری آسمانی هم نوا با اینا بخوان بخونن. حالا یه لحظه اون رهبر ارکستر اینطوری شروع میکنه دا میرن همه با هم نوا آکورد میکنن. این صدا یا این موسیقی در طبیعت جریان پیدا میکنه تو تمام کائنات. ولی همه این زحمت هایی که کشیدن توش یه چیز وجود داره و اون این است که میخواد به من یک کلمه بگه باریکلا عجب کاری مهمه انجام دادی. همه اینایی که گفتم این همه آدم جمع شدن به اینا تمرین کردن، آقا یک کلمه توش است که داره به من میگه، پیامش اینه که اوی ماما عجب کاری مهم میکردی.
خودم گفتم میگه چی کار کردم؟ من خیلی کارهای مهم تو زندگیم کردم، چرا این یه ذره آب دادن به درخت این همه ارزش پیدا کرده؟ چرا ارزش پیدا کرده؟ برای اینکه من پشت این هیچ توقع و انتظاری نداشتم، دنبال این نبودم. مثلا تو خیابون دارم میرم میگم این سوارش کنم پیرزنه به گناه داره برسونم از دخترشم تو آینه، حالا تا ایشش میبینم پشتش انگیزه من از این کار نیک یه چیز دیگه. ممکنه من بیام یه بیمارستان بسازم بگم اینجا اسم منو میسنن این محمد، عجب هر کی سالها میبینه، عجب آدم خوبی بوده تا درست کرده تا اینا رو من هیچ که خب ارزشش نه اینکه از بین بره، ولی یه مقداری من خرابش میکنم. باید من هر کاری میکنم هیچ توقعی نداشته باشم، میگم این کاری کردم همینطور برای اینکه حالا برای خدا، حالا برای دل خدا، برای هرچی انتظاری جایزه کسی نه، که چیزی به من نمیتونه بده. حالا فرض همه مردم دنیا جمع شدن یه کشتی به من بدن، یه آپولو به من بدن، به چه درد من خوره؟ اون کسی که به من چیز میتونه بده خیلی بیشتر از اینا میتونه بده. کسی چیزی نباید بخوام، درخواستی نباید داشته باشم، توقعام بیارم پایین، همه رو ببخشم، سعی کنم چیزی یاد بگیرم و سعی کنم خدمت کنم. غیر از این هیچ چیزی که به درد من نمیخوره. حالا هر وقت یه همچین موضوع پیش میاد میگم من که از اون 27 سال به بعدم هیچ کدومش یادم نموند، یعنی این طوری بود مشیت الهی که من از آینده خبر نداشته باشم، چون اگه قرار بود که تستای سوالا بدن من برم امتحان بدم که فایده نداشت. من اینجا اومدم یه سری یه امتحانی بدم برم، نباید خبر داشته باشم. آینده میگم شاید اون مأموریتی که به من گفت راهنمام باید انجام بده به نفع بده، همینه که من اینا رو به اطلاع همه برسونم، بفهمن که چجوری باید زندگی کنن، چی کار باید بکنن و خیلی هم تأثیر گذاره. انشالله که به شما هم تأثیر گذاشته باشید. حالا اونجا هم که اون زندگی ما نشونم دادند، من فرض کن فلان دوستم رو دیدم این اومده رفته بندر عباس، داداشش اونجا قرار شده که یه سری وسایل چون اون موقع ارزون بود یه چیزایی از اونجا می‌خریدن جنوب می‌بردن اصفهان می‌فروختن، لباسای رادیو کوچولی بود، این رادیو یه موجا یه سری از این چیزا. حالا این هماهنگ کرده بود اینا رو اونجا براش آماده کنه این بره بیاره اصفهان بفروشه و یه استفاده ببره. بعد اونجا دیدم که ماشین اومد دنبال داداشش سوارش کرد برده سر کارش، بعد از یه چند لحظه زن داداشش خداحافظ کرد، درا بس رفت اون قسمت ساختمان، این قسمت یه در داشت به این طرف، اون قسمت جدا میشد درش از اون طرف رفت اونجا و این تنها نشست. حالا مثلا 10 دقیقه یه رو دیگه ماشین بیاد دنبالش، یه دفعه صدای دوش شنیده شد. این تو ذهنش مجسم کرد که این حالا چه اتفاقی داره میفته، گفت که کاش این ماشینه نیاد دنبال من، بلندشم برم از اون ور در رو باز کنم یه کاری صورت بدم. همینطور من میدیدم این شکل‌های خیلی ناموزونی پیدا میکنه، زشت میشه، عجیب غریب میشه، فرکانس آواز شکلاشو انگار مثلا این بینیش رو رفت اینجا، این شست پاش اومد اینجا، هم اندامش خیلی زشت میشد هم امواجش. و یهو زنگا زدن دیدن که این نمیاد، یکی اومد ساکشو برداشت دیگه، این مجبور شد رفت سوار ماشینش کردن، وسطی راه میخواست بزنه تو مغزی رو بیهوشش کنه راننده را، دوره برگرده بیاد بره تو خونه، اما اونا نشد. خلاص سوار ماشین شد اومد تو راه اصفهان، باز همینطور هی میخواست پیاده شه دوره برگرده تا اینکه اومده بود اصفهان. حالا اومده اصفهان نمیتونه ببره اینا رو بفروشه، هی فکرش اونجاست که کاش اونجا یه کاری انجام داده بودم. بعد اینا رو برد یه گوشه گذاشت، یه پولی از یه جای قرض کنم دوباره برگردم برم اونجا. من اینا رو میدیدم، بعد حالا میگفتم وقتی حالم خوب شد برم دنبال این ببینم که این چی شده، اینا نجاتش بدم. فکر می‌کردم کردم که من حالا منجیم، من دیگه باید برم همه رو هدایت کنم، هرچی اونجا به من نشون دادن ولی این بود که اصلا من دیگه به صورت شاخصی فرق دارم با اونا. خلاصه بعد که حالم خوب شد اومدم رفتم اینا گیرش رو بردم، دیدم مثل خلاص چرا یه جوری راه میره دا انگار حالش خوب نیست. بعد رفتم طرفش دیدم نه بد جورم راه میره و هنوز تو اون موجاسا حالش خیلی ناجوره. یک کاغذ برداشتم روش نوشتم که من از طرف فلان کس مأمور شدم به شما اطلاع بدم
که اگه بری اون کارو بکنی بدبخت میشی یا چقدر به خودت آسیب میرسونی اینا. و اونو گذاشتم یه کاغذ کایی با جوهر سبز قلم و سرقلم و اینا گیر آوردم، اونا رو نوشتم، بعد روی پارچه سبز پیچوندم و یه رمان رفتم هی پاییدمش اینا که از یه جایی که حتما رد میشه اونجا انداختم، اومدم رفتم اونجا باشتم. بعد دیدم که رسید جلو پاش، دیدیم چیه اینا، ورداشت باز کرد، کاغذ رو باز کرد، شروع کرد بخوندن، 100 200 یود اینجوری شده، افتاد رو زمین، آب از دهن. من به سرعتی مثل جت اومدم فقط این کاغذ رو قاب زدم و در رفتم. دیدم این ممکن بود سکته کنه، که چه جوری ممکنه یه نفر اطلاع داشته باشه که من رفتم اونجا اینطوری شده اونطوری شده، حالا دوباره میخوام برم. اینا براش قابل هضم نبود دیگه، ممکن بود بمیره. وقت من حالا داشتم فکر کردم که من به این میخوام خدمت کنم. خیلی از این مورد داشتیم. این اون که مادرم مدت ها دکتری روانپزشک میبردندش به خاطر اینکه من یه چیزی گفتم که غیر عادی بود. حالا از اینا خیلی هست میتونن برای ما بگم، ولی من به این نتیجه رسیدم که باید اینا رو از توش حذف کنم و یه چیزایش که قابل درکه اونا رو تعریف کنم. 3 مورد دیگه از ادراکات آقای زمانی قلعه که در تجربهشون داشتن رو براتون میخونم. البته خیلی بیشتر از این 3 تا میتونستم بگم، ولی ویدیو خیلی طولانی میشد. سعی کردم 3 تا از مهمترین هاش رو بگم. یکی درباره دیدن ملائک و وجودهای دیگه بود که ایشون در این مورد میگن دیدن ملائک و دیگر اشکال زندگی در اونجا شبیه به دیدن در اینجا نیست که ما فقط ظاهر هر چیز و لایه سطحی و بیرونی اون و فقط قسمتی که به طرف چشمهای ما قرار میگیره رو میبینیم و تازه باز هم به صورت ناقص، بلکه در اونجا شناخت هویت و باطن و واقعیت هر چیزی رو حضوری و با اشراف کامل میفهمیدم، نه اینکه فقط ببینم. ولی در اونجا سلسله مراتبی وجود داشت که همه چیز رو در عین پیوستگی از هم جدا میکرد و بسیار پیچیده و بسیار منظم بود. فرشتگان، انسانها و دیگر موجودات هر کدوم درجه و جایگاه بندی مختلف داشتن و من اکثرشون رو مثل این بود که گویی فقط نظاره‌گر بودم و درجات اونها برام قابل دسترسی نبود. حتی ارواح انسانی هم درجات و مرتبه های بسیار متفاوتی اونجا داشتن و ضرورتی نداشت برای من که تداخلی با اونها داشته باشم، چون از جنس من نبودن و بعضی ها کلاً سنخیتی با من نداشتن، مثل ارواح حیوانات یا جن یا ملائک که بسیار متفاوت بودن و تجلی‌های گوناگون داشتن. حتی یک کرم خاکی هم جایگاه ویژه خودشو داشت و دیگر حیوانات مثلا درندگان، ولی چون اونها ثواب و عقاب خاصی نداشتن کاملا متفاوت بودند و تداخلی با ارواح دیگه نداشتن. یعنی اینطور نبود که به شکل کرم یا چیزهایی که ما در ذهن داریم مثلا به شکل گرگ یا شیر دیده بشن، بلکه بسیار قابل شناخت‌تر از این چیزها بودن، به گونه‌ای که در تصور اینجایی ما نمی گنجه. من همه رو کاملا مجزا و جدا جدا درک می کردم. ولی هر چقدر که بخوام شرح دقیق بدم در نهایت کلمه کم میارم که بتونم بیشتر از این تشریح کنم و احساس میکنم برای بیان همه اون ادراکات درماندم. ادراک دیگه ایشون درباره دعا هست که دربارش اینطوری گفتن: وقتی که ما دعا میفرستیم برای شخصی که دستش از دنیا کوتاه شده، تاثیرش همون لحظه اتفاق میفته. مثل اینکه یک نامه فوری و آنی از جایی مثل رعد صادر شده. در اون لحظه همه راه‌ها باز میشه و انگار همه چیز و همه موانع کائنات کنار میرن و راهو باز میکنن تا اون نامه هر چی سریعتر به مقصد برسه. اگر اون دعا شرایط لازم رو داشته باشه، تاثیرگذاریش رو فوراً اون روح مورد نظر میبینه. من در اونجا شخصاً دیدم، در واقع به صورت تفهیمی به من نشون داده میشد که چگونه گشایشی در وجود اون روح دریافت کننده دعا ایجاد میشه. به یک باره رنگ، جلوه و درخشش اون تغییر میکرد. ولی اهمیت اون دعا بیشتر از چیزیه که ما در دنیای مادی میتونیم تصور کنیم و به این صورت بود که استفاده اون دعا بیشتر به خود من میرسید که قبلا و در دوران حیات مادی به عنوان فرستنده اون نامه یا دعا برای روح یکی از رفتگان دعا کرده بودم.
من اونجا دریافت و مشاهده، یعنی فهم می‌کردم که از جهاتی انگار اون دعا رو بیشتر برای خودم فرستاده بودم. چون اگه گاهی در بعضی از موارد محتوای دعای ارسال شده برای اون روح کارایی و استفاده خاصی نداشت یا طبق خواسته خداوند نمی بایست داشته باشه، با این وجود استفاده اون برای من که دعا رو فرستاده بودم به عنوان محبتی که ابرازش کرده بودم و خلوص نیتی که به کار برده بودم و تأمل و تمرکزی که بین خودم و آفریدگار خودم برای به وجود آوردن اون لحظه خوب و خوشایند، یعنی دعا کردن و طلب خیر نمودن برای دیگری، بسیار با ارزش و والا بوده و خداوند که بخشنده و مهربان هست این نیت و عمل رو بسیار میپسنده و دوست داره. من میدیدم یا اینکه دریافت میکردم که انگار دعا کردن با دنباله زرین و چشم نواز که درخشندگیش برای همه ارواح بازتاب‌های زیبا و مفید داشت جلوه میکرد. و خدا میدونه که با چه زیبایی در اعمال نیک درج و اثر گذار میشد. ادراک دیگه ایشون درباره نوری بود که چه از افراد روی زمین درک میکردن و چه در بعد دیگه از ارواح و وجودهای دیگه که در این باره میگن میزان نورانیت موجودات بستگی به خودشون داره. نورانیت اونها مثل لامپ کم نور یا پر نور نیست. درک روح از نورانیت موجودات در اون عالم بر اساس واقعیت وجودی هر موجود هست که به صورت کم نور یا پر نور درک میشه یا به قول خودمون دیده میشه. و وقتی من به عنوان روح در بین آدم‌های زنده زمینی هم بودم میدیدم، البته اگر بشه دیدن قلمداد کنیم، که نورانیت هر انسانی به ماهیت و شخصیت اون بستگی داره و به همین خاطر بعضی‌ها نور یا فرکانسشون همواره هست و مداومت داره، ولی بعضی‌ها به خاطر تغییرات لحظه‌ای که در افکار و برداشت‌ها و قضاوت‌ها و مقایسه‌هاشون ایجاد میشه، نورشون، البته اگه بشه نور نامید، دائما در حال تغییر پیدا کردن توسط خودشونه و بازتابی از نوع میزان توجه اونها به موضوعات در حال انجام روزمره‌ای که در اطرافشون جریان داره و انسان‌های زنده رو به شکل زمینی خودشون و با فرکانس و امواج مختلف اطرافشون که غالباً در حال تغییر بود میدیدم و در این بین نور و فرکانس کودکان بسیار زیبا بود، به این علت که در لحظه زندگی می‌کردند و بسیار بسیار زیبا بودند. میزان و شدت نور، شکل نور، رنگ نور و همه اینها در همه افراد زنده متأثر بود از کارکردهای لحظه به لحظه‌ای که داشتند. این ادراکات در تجربه آقای دنیل کونیگ که تجربهشون رو در کانال میتونید ببینید هم درک شده. ادراکات آقای زمانی قلعه و تجربهشون واقعا پر از جزئیات بوده و ای کاش که کتابشون چاپ میشد و همه ما میتونستیم از تجربهشون درس بگیریم و استفاده کنیم. با تشکر از خدا برای نشون دادن گوشه‌ای از نظم و عظمت آفرینش به ما در این تجربیات و آقای محمد زمانی قلعه و سایر تجربه‌گران برای به اشتراک گذاشتن تجربه عمیقشون با بیان گویا، زیبا و دلنشین و همینطور آقای عباس موزون برای زحماتشون در شناسایی و شناسوندن تجربه‌گرانی مثل آقای زمانی قلعه و کمک به رسیدن این تجربیات به همه ما.